هواپیماهای جنگنده سپاه اینجا در خلیج ایزه در چند کیلومتری سواحل این شهر به پرواز در می آیند تا مرگ را برای معترضینی که کنترل این شهر را در دست گرفته اند به ارمغان ببرند. چند ساعتی است که کنترل این بندر به دست معترضین افتاده و سپاه با تمام توان آبهای اطراف این شهر را محاصره کرده. اینجا در ناو هواپیمابر ندهس یعنی نیروی دریایی هوایی سپاه، هواپیماها مدام در حال بار کردن بمب هستند. این کشتی‌ها و ناوها و ناوچه‌هایی که می‌بینید همگی متعلق به نیروی دریایی سپاهند که از اقیانوس کویر یزد خودشون رو به خلیج ایزه رسوندن. این هواپیمایی که الان نشست چند تا ویلای مسکونی در سواحل ایزه رو با خاک یکسان کرده. آدم واقعا میمونه به این خلبان سنگدل چی بگه؟ ایول بسن قدش، ساحل ایزه رو قرمز کردی پسر. توی این تصویر می‌بینید که سپاه چطور با جابجایی لایه‌های زمین در اطراف ایزه دریا ایجاد کرده. این فرمانده بلا مرتبه سپاه با نام مستعار الکساندر توضیح میده که چطور سپاه این دریای زیرزمینی رو از مردم قایم کرده. اوف بر تو الکساندر. ما اولش فقط می‌خواستیم یه گودال بکنیم. دیدیم خاکش نرمه، گفتیم خب می‌کنیم تا به آب برسیم. کم کم کندیم و تا به دریا رسیدیم. من یکی از اهالی ایزه هستم، 25 سالمه. 25 سال زیر پامون پر دریا بود و سپاه به ما نمیگفت. من به خاطر اون همه پولی که بابت استخر دادم سپاهو نمیبخشم. اینجا خلیج نیلگون ایزه است و ناو جنگی سپاه به سرعت داره به طرف شهر میره. خدا رحم کنه. او دارم ساحل رو میبینم. معترضین با خیال راحت دارن توی ساحل جفتک میزنن قربان. او چند تاشون هم شلوارک پوشیدن. الان میریم شلوارکشون رو میکشیم رو سرشون. فرماندهان نیروی دریایی سپاه در حال بررسی نقشه های خلیج ایزن. اونا میخوان از همه طرف به سمت مردم بی‌دفاع این جزیره هجوم ببرن. یهویی با کشتی میریزیم و دهن معترضین رو چاک میدیم. من به فرمانده گفتم دهن معترضین رو چاک میدیم. اونم گفت ایول. هلیکوپترهای سپاه برای رصد وضعیت پدافند هوایی در سواحل ایزه به پرواز در می آیند. دو کشتی کوچک جنگی در جلو و عقب ناو ندهس هستند و همگی پیتیکو پیتیکو کنان به سمت ایزه یورتمه می روند. فرماندهان برای آخرین بار وضعیت شهر ایزه را بر روی نمودار رصد می کنند. این نقطه های روشن معترضانی هستند که در ساحل سیگار می کشند. آه بسیار، چه ویلاهای شیکی داره این ساحل ایزه. موتل گو هم به این قشنگی نیست. ببندی هرت، هیچ کجا به قشنگی متلقو نمیشه. کدوم ویلا رو میگی؟ اونهاشون شیروانی قرمز رو میبینی؟ ما داریم به سمت ایزه میریم تا همه رو بکشیم. برای ما مهم نیست که کی گناهکاره کی بیگناه. حالا که مردم ایزه از دریا با خبر شدن باید همشون رو کشت وگرنه غرق میشن. در نزدیکی سواحل ایزه اولین قایق‌های معترضان به چشم می‌خورد. از بیمه ایشیمبالایی که روی بدنه قایق نوشته شده میتوان حد زد که متعلق به لشکر ریستارتی هاست. هلیکوپترهای سپاه به سرعت برای انهدام این معترضین بیگناه و دلپاک سبک مغز راهی میشوند. در چند روز گذشته برخی مقامات ایرانی وجود دریا در اطراف ایزه را تکذیب کرده بودند، ولی در این تصویر به روشنی می‌بینید که انبوه وسایط نقلیه دریایی سپاه به سمت این جزیره هجوم می‌برند و چه گرد و خاکی را انداختند. مسئولین ایرانی اینو چی میگین؟